ما مهندسای عمران و معماری تو مسیر شغلی که برای خودمون داریم گاهی از اوقات به یک سری از موضوعاتی برمیخوریم که یک سری از کنجکاوی‌ها و سوالاتی رو توی ذهنمون به وجود میاره و باعث میشه که بریم سراغ جواب اونها. یکی از اون موضوعاتی که قبلا شاید بهش برخورده باشین و یا توی آینده مسیر شغلتون حتما بهش برمیخورید موضوع ترک هست و ترک‌هایی که توی اجزای سازه‌های ما به وجود میاد. توی این دوره‌ای که من براتون آماده کردم سعی کردم به انواع ترک‌هایی که توی سازه‌های ما به وجود میاد بپردازم و در انتهای این دوره حتما به مصالح ترمیمی که برای اونها وجود داره و همینطور انواع روش‌هایی که برای ترمیم و تعمیر اونها وجود داره حتما اشاره میکنم و به طور کامل و مفصل در مورد اونها با همدیگه صحبت میکنیم. من محمد هستم، اینجا هم کانال یوتیوب سیویل تیر هست. خیلی خوشحال هستم که این کانال رو دنبال میکنید. اگر شما هم مثل من براتون این موضوع جذابیت داره و کنجکاو هستید در مورد اون، ممنون میشم که توی این کانال سابسکرایب بکنید و اون دکمه زنگوله کنارش رو هم بزنید تا از ویدیوهای آینده من حتما مطلع بشید و بتونید بیاید اونها رو مشاهده بکنید. سال گذشته بود که من سراغ یک پروژه با یکی از دوستان خودم رفتم و دیدیم که توی اون سازه‌ای که تقریبا 15 طبقه بود، یک سری از ستون‌ها، تیرها، دیواربرشی‌های اون یک سری ترک‌های عمیقی توی اونها ایجاد شده بود و همون باعث شد که اون دغدغه برای من به وجود بیاد که چرا این ترک‌ها توی اون سازه به وجود اومده و برم سراغ جواب اونها. موقعی که بعد از اون این سوال و دغدغه توی ذهن من به وجود اومد، از خوششانسی من یک دوره توی ماه آینده اون آقای دکتر موسی کلهوری برگزار کردن که اگر ویدیوهای ایشون رو توی کانال آپارات دنبال بکنید حتما به ویدیوهای ایشون میرسید. کافی است سرچ بکنید که دوام دکتر موسی کلهوری که حتما ویدیوهای ایشون رو که بسیار عالی هستن براتون میاد. و من توی دوره‌ای که ایشون به طور اختصاصی توی یک آموزشگاهی برگزار میکردن شرکت کردم و همونجا با این موضوع آشنا شدم و دیدم که چه دنیای گسترده‌ای داره موضوع ترک و شناخت انواع ترک‌هایی که توی سازه‌های ما ایجاد میشه. موضوع از اونجایی برای من جالب تر شد که یک عکسی رو توی اون ارائه گذاشتن که خیلی عکس جالبی بود که من همین الان براتون اون عکس رو میذارم و یک جدولی در ادامه اون تصویر به ما نشون دادن که جدول خیلی جالبی بود و همونجا توی اون دوره برای ما گفتن که اگر بخوایم این شکل و این جدول رو کاملا درکش بکنیم لازم هست که خیلی کتاب‌ها و مطالعات زیادی رو داشته باشیم که فقط صرفا بتونیم این عکس و این جدول رو درک بکنیم و با مفهوم اونها آشنا بشیم. از همونجا اون کنجکاوی برای من به وجود اومد که چطور این همه انواع ترک‌ها رو ما توی سازه‌های خودمون میتونیم داشته باشیم و انواع اون میتونه توی چه موقع‌هایی از ساخت اون سازه ما به وجود بیاد و ما باشون مواجه بشیم. موضوع از اونجایی برای من جالب تر شد که موقعی که رفتم سراغ اون عکس و تصویر فکر میکردم که باید توی کتاب‌ها دنبال اون بگردم و شروع کردم به سرچ کردن توی کتاب‌های مختلف که اون عکس به خصوص رو من پیدا بکنم. نکته جالب این بود که توی اکثر کتاب‌ها و توی سایت‌ها که مراجعه می‌کردم اون عکس و اون جدول رو می‌دیدم، اما به اون سورس و منبع اصلی خیلی دیر رسیدم. موقع به اون جواب خودم رسیدم که توی گوگل سرچ کردم types of cracks و اولین گزینه‌ای که توی سرچ برای من آورد و اون فایل PDF رو دانلود کردم. بعد از حالا داستان به این صورت بود که من کلی کتاب رو دانلود کردم و اون عکس رو توی اون کتاب‌ها می‌دیدم و توی سایت‌ها، ولی اون سورس اصلی اون عکس و اون جدول نبودن و صرفا اونها کپی اون عکس و جدول رو آورده بودن. موقعی که اون رو دانلود کردم اون فایل PDF رو دیدم صرفا یک مقاله‌ای هست که 10-12 صفحه هست و توی اون 10-12 صفحه اومده انواع ترک‌ها رو توی همون تصویری که بهتون نشون دادم آورده بود و یک جدولی رو در ادامه اون آورده بود و انواع ترک‌ها رو که شامل ترک‌هایی بودن که قبل از سخت شدن بتون و بعد از سخت شدن بتون بود رو دسته‌بندی کرده بود و یک مقاله بسیار کامل و جامعی بود. و همونجا بود که من پی به اون حرف آقای دکتر کلهوری بردم که ما اگر اون تصویر و اون جدول رو درکش بکنیم در واقع تونستیم بخش زیادی از مسیر خودمون رو توی شناخت انواع ترک‌ها پیش ببریم. هدف اصلی من توی این دوره که در خدمتتون هستم و میخوام یک سری ویدیوها رو براتون آماده بکنم،
دقیقاً همون تصویر و جدولی هست که بهتون نشون دادم و میخوایم در مورد اونها چیزی حدود 20 ساعت با هم دیگه صحبت بکنیم و لازمه اون همون کتاب هایی هست که اومدن و تفسیر این عکس و اون جدول رو برای ما گفتن که همونطور که براتون گفتم حداقل 20 ساعت زمان لازمه که ما بیایم در درجه اول 60% از زمان خودمون رو بذاریم روی این که ببینیم اصلا انواع ترک ها چی هستن و چه موقعی توی سازه ما به وجود میان و بعد از اون بریم سراغ مواد ترمیمی اونها رو باشون آشنا بشیم و در انتهای این دوره هم بپردازیم به اینکه چطوری و با چه فرایندهایی باید بیایم و اونها رو ترمیمشون بکنیم و گاهی از اوقات سراغ تعمیر اونها بریم. روند جلسات و دوره‌هایی که می‌خوایم با هم دیگه داشته باشیم به این صورت نیست که من بیام و از روی یک فایل پاورپوینت بیام براتون لیست بکنم مثل سایر دوره‌ها که طبق این عامل و این عامل ممکن هست که نشست خمیری برای ما به وجود بیاد و انواع ترک‌هایی که ممکن هست به وجود بیاد توی سازه‌های ما. سعی می‌کنم به صورت شفاهی کلیه موضوعات و اتفاقاتی که برای ما رخ میده تا در نهایت باعث ترک‌ها بشه رو به صورت شفاهی براتون بگم تا درک موضوع براتون خیلی بهتر بشه و لازم نباشه که صرفاً یک سری مطالب رو حفظ بکنیم و صرفاً یک سری آیتم ها رو بدونیم که اگر مورد اول دوم سوم بود بیایم ربطش بدیم به فلان نوع از ترک توی سازه های خودمون. پس خبری از فایل پاورپوینت توی این جلسات نیست و من هر جا عکس و یا مواردی رو لازم باشه بهشون اشاره بکنم توی تصویر براتون میارم و حتما خب توی طول دوره اگر خودتون لازم میدونید مواردی رو یادداشت بکنید حتما خودتون قلم و کاغذ داشته باشید و آنها رو یادداشتشون بکنید. با عنوان مثال توی همین جلسه من میخوام در مورد اهمیت موضوع ترک باهاتون صحبت کنم که 3 تا مورد اصلی رو شامل میشه به اون دید خودم و خب اگر دوست داشته باشین خودتون میتونید اونها رو طبقه بندی بکنید و یک جایی برای خودتون بنویسیدشون. در درجه اول اینکه چرا اهمیت داره ما با موضوع ترک آشنا بشیم این هست که اصلا ما به عنوان یک مهندس ناظر و یک مهندس مجری لازم هست که اونها رو بشناسیم. خیلی از اوقات پیش میاد که ما توی پروژه های خودمون میریم و یا کارفرما از ما سوال میپرسه که چرا فلان ترک توی تیر ستون و یا سقف من و یا کف دال من ایجاد شده. خب وقتی که ما با این سوال مواجه بشیم چه خودمون برامون این سوال پیش اومده باشه و یا این سوال رو از ما یک کارفرما بپرسه و یا حتی گاهی از اوقات ما به یک مهمونی رفتیم و از ما این سوال رو پرسن که چرا توی دیوارهای ما ترک ایجاد شده. خب خیلی لازم هست که ما شناخت کافی رو نسبت به این ترک ها داشته باشیم و شاید به نوعی یک نوع اعتبار برای ما هست که بتونیم علت اون ترک رو تشخیص بدیم توی اون سازه‌ای که ایجاد شده و خب یکی از موارد اصلی همین موضوع هست که ما اونها رو بشناسیم و همین باعث میشه که ما درجات اهمیت اونها رو در ادامه این موضوع توی ذهن خودمون طبقه بندی بکنیم. گاهی از اوقات یک سری ترک هایی توی سازه ما ایجاد میشه که حتما برای ما مهم هستن از اون بعد سازه‌ای و اون بعد پایداری که برای سازه ما دارن و باعث میشه که گاهی از اوقات پایداری سازه ما در ادامه روند خودش اگر اون ترک های ما فعال باشن و گسترش پیدا بکنن خب سازه ما رو پایداریش رو به مخاطره بندازن. لازم هست که اونها رو بشناسیم. گاهی از اوقات از بعد سازه‌ای شاید برای ما دغدغه چندانی نداشته باشن اما از بعد ظاهری و اون ساکنینی که توی اون سازه مستقر هستن اونها رو به چالش کشیده و یک سری نگرانی هایی رو برای اونها به وجود آورده. هر قدر هم که ما با اون ساکنین صحبت بکنیم با اون کارفرما صحبت بکنیم که این ترک ها اهمیت زیادی ندارن باز هم اونها شاید مجاب نشن که همچنان توی اون سازه بتونن از اون سازه بهره برداری بکنن و لازم هست که ما یک سری تعمیراتی رو توی اون سازه انجام بدیم تا از این حیث اونها یک اطمینان خاطری رو داشته باشن برای ادامه استفاده از اون. و گاهی از اوقات هم اصلا اون ترک هایی که توی سازه ما ایجاد میشن اصلا اهمیت اون چنانی ندارن و ما با یک صحبت منطقی میتونیم اون ساکنین و اون کارفرما رو مجاب بکنیم که اصلا این ترک ها لازمه طراحی اون سازه بوده. من توی بحث طراحی سازه‌های بتونی هم قبلا براتون اشاره کردم موقعی که ما یک تیر بتونی رو طراحی میکنیم
اصلا طوری طراحی میکنیم که توی ناحیه کششی ترک خوردگی ایجاد بشه و اصلا ترک خوردگی لازمه این هست که آرماتورهای ما شروع به مقاومت بکنن و اون باربری سازه ما رو تحمل بکنه. و اگر ما سازه خودمون رو بخوایم طوری طراحی بکنیم که هیچ نوع ترکی توی اونها ایجاد نشه، خب طبیعتا سازه ما غیر اقتصادی میشه و علاوه بر اون شکست های اون تیر بتونی ما یک شکست ترد و شکننده داره که اصلا برای ما توی از بعد طراحی سازه برای ما مطلوب نیست. و لازمه همه اینها این هست که ما اون شناخت و دید کافی رو نسبت به موضوع ترک داشته باشیم، در درجه اول برای خودمون به عنوان یک مهندس ناظر، مجری و یا طراح که چه نوع از ترک ها برای ما اهمیت سازه‌ای دارن، چه موقع از لحاظ ظاهری برای ما اهمیت دارن و چه موقع اصلا مهم نیستن، حتی از بعد دوام هم اونقدر برای ما اهمیت ندارن و لازم نیست که خیلی اصلا ترمیم و تعمیری رو در مورد اونها انجام بدیم. در درجه دوم این موضوع از اون بود برای ما اهمیت داره که وقتی که ما بخوایم بریم سراغ تعمیر یک سازه و ترمیم اون ترک‌های خودمون، باید بدونیم که در اثر چه عامل اون ترک‌ها توی سازه ما ایجاد شده و بعد از اون بریم سراغ انتخاب مصالح ترمیمی و بعد از اون روش ترمیمی خودمون رو انتخاب بکنیم که این موضوع هم یکی از موضوعات مهمی است. چون در واقع موقعی که ما به عنوان یک مهندسی که حالا کارشناس ترک، حالا بخوایم اسم خودمون رو بذاریم و از ما خواسته شده که بریم نوع ترک ها رو تشخیص بدیم و در بعد بزرگتر توی سازه های خاصی که اهمیت زیادتری دارن حتی یک اسم خیلی قشنگی هم برای اون میذارن و اسمش رو پایش سلامت اون سازه میذارن که گاهی از اوقات حتی لازم هست که توی سازه هایی که اهمیت زیاد دارن ما بیایم و حتی یک سری کرنش سنج هایی و یک سری وسایلی رو توی اون سازه خودمون مستقر بکنیم که بیان و اون کرنش ها و اون تغییر شکل ها که توی ترک های ما ایجاد شدن و که توی جلسات آینده به اون وسایل هم میرسیم و دربارش باهاتون صحبت میکنم مراجعه بکنیم و بیایم اون ترک ها رو ببینیم اصلا فعال هستن، غیر فعال هستن، چه میزانه توی چه مدت زمانی اون ترک ها گسترش پیدا کردن رو بررسی بکنیم، عوامل ایجاد اونها و منشأ اونها رو پیدا بکنیم و وقتی اونها رو شناختیم از اونجا به بعد هست که میایم بریم سراغ انتخاب مصالح ترمیمی و بعد از اون روش مناسب رو انتخاب بکنیم و اون ترمیم رو در مورد اون ترک ها انجام بدیم. بعد سومی که ما باید توی اهمیت موضوع ترک ها بهش توجه بکنیم این هست که خیلی از اون ترک هایی که توی سازه های ما ایجاد میشن حین عملیات ساخت، اجرا و حتی طراحی سازه، اون طراح موقعی که داره سازه رو طراحی میکنه برای ما به وجود میاد و اگر ما ترک ها رو از قبل شناخته باشیم خیلی برای ما بهتر هست که حین عملیات ساخت، اجرا و طراحی اونها رو مد نظر داشته باشیم تا بتونیم اصلا از اونها پیشگیری بکنیم. وقتی ما اون علتهای ایجاد ترک رو بشناسیم خب طبیعتاً با در نظر گرفتن یه سری از راهکارها میتونیم اصلا از ایجاد شدن اونها پیشگیری بکنیم و ما اگر دید کافی رو نسبت به عملیات ساخت و اجرای خودمون داشته باشیم موقعی که حتی داریم توی کارخونه و اون بچینگ بتون رو آماده میکنیم، اون نکات رو رعایت بکنیم، حین بتون ریزی، حین کیورینگ و عمل آوری اونها رو دقیقاً بتونیم انجام بدیم، خب طبیعتاً میتونیم از خیلی از این ترک ها جلوگیری بکنیم و این هم یکی دیگه از موضوعاتی هست که توی اهمیت ترک ها برای ما مهم است. وقتی که در مورد عملیات ساخت و اجرا و همینطور طراحی صحبت میکنیم و طرح اختلاط بتون ها رو در نظر میگیریم، یکی از موضوعات بسیار مهمی که توی سالهای اخیر به نوعی میتونیم بگیم یک تغییر نگرش هست توی طراحی سازه های بتونی و موضوع ترک این هست که دیگه لازم نیست مثل گذشته ما بیایم به اجزای بتون مثل سنگدانه ها، سیمان، آب و تک تک اونها دقت بکنیم و شاید توی تحقیقات اخیر به این نتیجه رسیدن که اصلا شاید دیدگاه مناسبی نیست که ما بیایم جز این بتون رو نگاه بکنیم و ببینیم که جز این مصالح اون کفایت های لازم رو دارن، چیزی که ما شاید توی خیلی از کتاب های تکنولوژی بتون و حتی توی ویرایش قبلی مبحث نهم خودمون هم داشتیم که می اومد شرایط مناسب رو برای آب، برای سیمان، برای سنگدانه ها ذکر میکرد.
این یک نگاه کلی درست هست، اما اون چیزی که برای ما اهمیت بیشتری داره اون تفکری هست که ما به عنوان تفکر سیستمی میشناسیم یا سیستم تینکینگ میشناسیمش. اون چیزی برای ما اهمیت داره توی بتون که ترکیب و اون کامبینیشنی که اون اجزا بعد از قرار گرفتن در کنار هم برای ما ایجاد میکنن، اون اندرکنشی که بین خمیر سیمان، سنگدانه ها و آب هست، اون چیزی هست که برای ما اهمیت داره. دقیقا مثل زیبایی که ما توی افراد بین آدم ها قائل میشیم. گاهی از اوقات پیش میاد که یک فردی چشم های قشنگی داره، بینی قشنگی داره، لب و دهن قشنگی داره، اما موقعی که همه اون اجزا میان در کنار هم دیگه قرار میگیرن، شاید توی اون ترکیب کلی اون سیما و ظاهر قشنگ رو در نهایت برای ما به دنبال نداشته باشه و شاید در نهایت اون رو به عنوان یک فرد زیبا نشناسیم. توی بتون هم دقیقاً به همین صورت هست. ممکن هست که سیمان ما بهترین نوع سیمان باشه، اون آبی که داریم استفاده کنیم بهترین آب باشه که بر اساس شرایطی هست که توی مقررات ملی ما اومده و همینطور در مورد سنگدونه ها بهترین سنگدونه ها رو تهیه کرده باشیم. اما ترکیب اونها و اون کامبینیشن و اون اندرکنشی که با هم دیگه داشتن در نهایت باعث نشده که اون بتون و طرح اختلاط مطلوب رو برای ما به وجود بیاره. پس لازم هست که به این موضوع هم دقت داشته باشیم و همین موضوع در ادامه خودش ما رو به این سمت میبره که شاید اون توجه زیادی رو که به یک سری از مسائل توی سمینارها میشده قبلا که خیلی به موضوع نسبت آب به سیمان اهمیت میدادن، شاید الان کمتر بهش بخوایم بها بدیم. شاید قبلا 50% 40% میگفتن نسبت آب به سیمان یک موضوع خیلی مهمی است. من صرفا این رو میخوام براتون بگم، شاید توی این دیدگاهی که جدیداً میخوایم مورد بررسی قرار بدیم، شاید نسبت آب به سیمان 5 یا 10% موضوع و چالش ما باشه. و یا پا رو فراتر از این قضیه میخوایم بذاریم، میریم سراغ این که قبلا ما وقتی میخواستیم به یک مقاومت مطلوبی برسیم، میومدیم موضوع عیار بتون و اون عیار سیمانی که میخواستیم استفاده بکنیم رو مد نظر خودمون قرار میدادیم برای اینکه اون طرح اختلاط خودمون رو در نهایت بر اساس اون سنگدونه ها، آب مصرفی نسبت آب به سیمان و در نهایت اون مقاومتی که مد نظرمون هست بهش برسیم. میخوام این رو براتون بگم که این دیدگاه ها جدیداً تغییر پیدا کرده و ما رو برده به سمت اینکه بیشتر به پایایی و دوام بتون خودمون اهمیت بدیم توی اون ساختگاهی که میخوایم اون بتون رو استفاده بکنیم. شاید ما یک بتون خیلی خوبی رو ساخته باشیم اما برای اون محیطی که میخوایم استفاده بکنیم مناسب نباشه و باید تمام این مسائل رو در نظر بگیریم و تمام اینها رو اگر ما در نظر بگیریم در نهایت میرسیم به همون پیشگیری که قبلا براتون گفتم و ما میتونیم خیلی از ترک هایی که توی سازه های ما ایجاد میشه با در نظر گرفتن همین سیستم تینکینگ یا تفکر سیستمی اونها رو برطرف بکنیم و اصلا به جایی نرسیم که بخوایم بریم سراغ اینکه ترک ها توی سازه ما ایجاد بشن و بعد از اون بخوایم یک سری هزینه های گاهن خیلی زیادی رو انجام بدیم تا اون ترک ها رو از سازه خودمون رفع و برطرفشون بکنیم. به طور کلی من سعی کردم توی این جلسه در مورد اهمیت موضوع ترک باهاتون صحبت بکنم و خب به 3 تا از موارد مهمی که به ذهن خودم رسید اشاره کردم. اگر به این موضوع علاقه‌مند هستید، همونطور که براتون گفتم کانال رو سابسکرایب بکنید، چون که توی جلسه آینده حتما دغدغه بزرگی که برای خیلی از افرادی که یک موضوعی رو میخوان دنبال بکنن این هست که منابع و مراجعی که ما میخوایم استفاده بکنیم برای این موضوع چی هست. من توی جلسه آینده قطعاً اون رو به این اختصاص میدم که منابع و مراجعی که میخوایم استفاده بکنیم برای این موضوع چی هست. بر اساس اون تحقیقاتی که خودم کردم حتما اون فایل PDF که 10-12 صفحه‌ای که اصلا مبنای کار ما هست و میخوایم در مورد انواع ترک و اون تصویری که اول همین ویدیو براتون گذاشتم و اون جدول، اون رو براتون میذارم. یک سری منابعی که از ACI هست رو براتون معرفی میکنم، یک سری کتاب‌های داخلی و همینطور یک سری فایل‌های ویدیویی که یکیش رو حتی بهش اشاره کردم رو بهتون معرفی میکنم تا علاوه بر ویدیوهای خودم من به اساتیدی که در مورد این موضوع صحبت کردم هم مراجعه بکنید و ویدیوهای اونها رو هم مشاهده بکنید تا انشالله نسبت به این موضوع اگر
برای شما هم مثل من یک دغدغه ذهنی و یک چالش و یک کنجکاوی هست پی ببرید و انشاءالله در کنار همدیگه با همدیگه یاد بگیریم و با این موضوع آشنا بشیم. تا جلسه آینده که در مورد منابع و مراجع است که لینکش رو همین الان براتون این بالا میذارم، شما رو به خدا میسپارم. خدا نگهدارتون.